شنو بتعمل پس چی بینی؟ من دیوونه ما بینی؟ من خیلی بینی؟ خوری گوزی بیب خوری گوزی تو که هم سرمایشی بود هم جرمایشی بوده دست mühendisleri var bir daha var çeşitli kahveyi piramide pinisini zendeyi piramide pinizin fakat her şeyde devamlı bir meriz devamlı fakat سلام برنج رو میارم براتون امروز آقا نمه با همون تماس گرفت دو تا گوشی پیش خوام به هم گوشی فیلم مداره گوشی خوام پیش هم بی که خوام با دوهای لبا بینی صحبت کنم با گاه پیغام داخل خونه با تماس شد با گوشی رفیق تا تماس گرفت الو الو آقا نعمت خوبه؟ سلامت بود خدمتی مال آقا نعمته کار چی داری؟ کار آقا نعمت دارم نه گوشی باید کار داری الو سلام چطور آمده خوبی؟ سلامتی سلامت باش من پیش عبادبانی گوشی بارون بنی میشه بده دستره الو سلام چطوری؟ خوبی سلامتی سلامت من نمیدونی تو چه خبر چی حالت خوبه تری نجابونی بری یا نه مخربی وقتا کردم زنده زمان خواهد زنده زیدی والا خمو هم میرم به گوشی اون رو میزمم بعضی موقع هم مینم یادم اینو یعنی الان شماره رفیقمه ناشناخته وقتی مدار خوب همکار به باز کاری کنیم درست تو چه خبر جوانه خوبه؟ سلامت تو هم بلیسه خوب بودم چی کنه دیانه یا خوی؟ دیانه تو هم برم سلام بابا چطوری؟ خوبی؟ چی بیارمتی؟ باشه نچه؟ آمونه خیلی؟ آمونه خیلی؟ سلام خوبی؟ بزن خوبی بابا؟ چه خبر چی کنی؟ چی خیلی آمتی؟ اساس خیلی؟ باشه بابا همه چه خیلی نامو کمی زیادی آمده بابا نامو کار چه خبر؟ بابا تیاد ما هم دائمی ختمی دونی خدا الان جهده که به همین گفتم اینطوری هم بهتون الان اصلا یه صندلی نشستیم به باباهای بدیم افتایم همین خروج ماشینه نمیستم ما کشیرن
تو شاید میاد. چه خبر؟ چی کنی؟ ما سلامتی همین چند روز پیش آقای مهندس صبح بیا میزا این پدر بزرگ من برداشت بیا بیگی بیا برای کار نکوزه نیبکو ما خوال اولی نخواستم برنده دیگه تایی پدر بزرگ آورده از ایران هم گناه داری تو خطایی ایلاسی خاطر خود یایم کار تکنام ولی آقا بابرای زنی بسونی در که باشه خطایی نی بیا تا ایلا برای کار مکو در رفتم از اولوی خورده کار سیش انجام دام و خواست های تایی درست کنم سیش ده اولش به دستم بیام از نجیدش کسی در نوعی چقدر باب دعواش چه می مهندس خیلی من دعواش و بسمه برای برانی خواه کار کنی و چی در می اتفاقی مشورتی پیش دیم و گفتی اصلا مهندس خوبی نیستی که اتفاق مهندس برد اصلا یه هایی اومنه دم هم ما بیم پدر بزرگ نرسم کنسی باش رفتم در خیلی چه اذیتام چه 30 سال تا آوره آقای پیرمردان گفتم به سوبیا تا برام سیجت پدر بزرگ اورلش زیر دستش من دستم بیام زیر نجد پام را بیوش شنه زیر نجد ایش کسم جد بنده خواه در آقای پیرمردان دو سه اوه دیروز بردم دامش هم به زور برداشتشون هم خیلی هم اذیتش کردم باش دست شدم بونتایی دو برداشتی تو نشدی نیده بیام نه اولا بی خب باشه سلام بچه تو خوبه؟ هم بریست خوبه بچه هم کسی من داریم یه چی داریم برم برسی تو نه ایچی نخیر مقای فیلمدار یارسیمون این اصلا شدی میشنه سرسران امیر ناملنه سرسران اخیه استاد من شو کرده خود خمیر بی دیگه تا یه چند دیده اماره بود این درست شد اگر سرد توره؟ والا بار اخیاده ولی تاره نیده زنیم اتامو داخل حال که تلویزیون سرده بله؟ ها این سردمونه اما با همین صحبت کنم خب خودش بله با همین صحبت کنم ایگم با همین کنم خب یه بخوری گوزید یه بخوری گوزید تو که هم سرمایشی بود هم جرمایشی بوده دست در نکردی یارسیمون؟ ها پای بزم که میکنه دیگه خب یه چی بود باید بیاره بگم باید صحبت کنم من موافقت میکنه که یه کلوی بسونه سیمون که هم جرمایشی هم سرمایشی بودی که زیارت زیاده و بودی آمادان سردی بودی یکی سپارش گمسی تو ای کار کنی هم بالا دست در نکرده اما ای سردی بوی خدا پیدا کنم حالا گاسشی بکنم شدیدی پیدا نگیری ده مدت یه بودی چشی چه جیره بوده خب باشه آواست خود رو دوره بویه باشه تا واسه خود بو کار چی که چه شاید بیایی باشه یه نفر این زنده این رفیق اون زده پشتی داره یک زندشی زده خب باشه خداحافظ دست دم سر تیارا اگه تیارا حالش خوبه؟ قدر تیارا؟ نه عزیزم الان مورد اینی جوابی دی چه خواه آقا میگم تا اینی جوابشی بسون بیارم بیرو بزن به دیوار چه جمع تو بوی هم رنگ بدک شنو شلوار ببین همون راه بندامش نشونش این روشن دیدم وایساتش نیستم خدای دست سر کوتاه چه بیده شونش من اصلا نکنی نه یه شونه ندارد شونه
زده چی کنی؟ زده بشین ده رنگی ليش كو يا بريفا بقى بيو طب يلا ما نيجي كمان يا برده تعال تبغى ما تشوي ترام غزل برد داخل غزل برد تو غزل لا وين كل باطلة غزل برد داخل غزل غزل برد تو خبيت ابو سيد بوقت شو يلا باي بوقت انا شو بيزاي بيانا
چرا؟ بیا داخل چرا بیا؟ بیا داخل بیا رضا خبرك كوا رضا بس هذا شو نكون وصبرا بس هذا شو نكون خدارای کوتاهی چه سکانس هست سیامی رضا خبرك كوا خبرتي بچه آنزا باش بازی کنی؟ ممنونی به دست به دلت کو طرف مانع اذیتی کنه بعد خانمونی کنه چه خبر؟ یالا چه گو خیلی نزد تا خوبی؟ سلام غزل ما فهمیدم تبعد غزل خوبی وقتی لورد تمامی نکن وقت سلطان جوانی هیتره؟ ها میری جوانی حاجب بود حالش خیلی بده راست بهتر رو بیام ای جوانی چه میدردی چه دقامی زن جزی بساق کارش بیا حداقل این جوانی بده دم کاری کارش خوب جوانی چه خبر من دیروز من بالا من رو خونه پدر بزرگه پدر تنها مونده باز اولش پدر تنبولی دید یه دیوانه دید دستشون دید چین دستش میخواست میگاه ششما پدر بزرگ تنباش دعوا چیشه من باید سرشون دارم باید دعوا چیه کاری پیرمرد کنیسینی زندگی پیرمرد کنیسون تا بخواه پنج شاید داره میره مریضی دارم تا خواهد تنخانه دار صدا میان دوباره کاری انجام دارم خیلی بیشوریه خیلی عوض رو نیستش نوبایی که رفت نه کاش نه اذیت میکنیم من دیروز راه تهمو پدر بزرگ میگه اساسا تهمش کسی انده برو نامش درستیم درگو شو نوید فکر کنم خوش پدر بزرگ دوا شو بی
بچه بیرون الان نیستش، الان ممکن شاید تو میلو پدر بزرگ برو روی سری بزن مرتش الان بزرگ برو سری بزن نرفته بود دوباره امور بنین اذیت چیده بود یا چی نه خواهد شو نمیل نومیل هستن تشما؟ نه سلام از یو چیزش دیدم نیستش چند با هم خالا دربار چه هستن نیستش من اون خبرن یک توی بدبیدوت بدبخت دوباره نومیلو والا اصلا این خوابی گرسی باید اصلا با همون پدرش هم رفتار خوبی میکنه الله چی بیرون با همون درواچه با اصلا کاری نمیشه تو سیمه بیا کار دینه انجام بدین یه دینه انجام بدین با همون برای کار زن خانه انجام بدین نه بیکارم الان من دوباره نیایه بیرو اذیتت کنی آیه چی باید دل خوش کنم که ترسم بیاد نیمه تخنه نیخواد دیگه نه تو نیست یعنی تو چه خواهد آقای کنی زنی؟ یا حالا تا مورد زیگه هدم ناره اون دیروز چه امون بالا بیاد این اول اتفاقی رو بدن خوزه بجی میشکست اتفاقا خشایی بود اول بری از قصدی کارج یعنی چی یه درد نیاری که کارلی بیره من بدبخت انجام از قصدی کارج نه چون اصلا از قصد بیخنی باید بالا رسیده بسونی جان بده همین در بگو یه شده یا کجا بید وقتی چه خواستم بیایم یا قابل نشده یه ساله هم بوری بیرون و زی بجی دهی خوره کار بارد لما أنا أطلب يصير في دار زوج واحد أو ثاني طبعا يصير شيء واحد سأوي لما تديروا البورد قدامش عشان نوراني خلاص سيمو من بخواهش بیام هرچه کار زندگی خوشه داره هرچه مشکلات زندگی خوشه داره اما بلی مشکل زندگی خوشه داره ما همین تو هرچه سر خونه زندگی خوشه برای یه زنی بسون اما گروه خانم دیده شیدی کنیم ده همین بغیر از گروه خانم ده نیسته اینقدر حس زن حالا برای هر جا کسی برای خون امور بلی با هم یه ری خواستگاری یه زنی ببین حداقل به تنهایی بدرایی خوش تینا چیزی داری کار رو انجام میده اگر نون بگم چی قبلا اینطوری هم نبی برو بیره بخواب برازم بسون من اصلا هیچ باش نیاید چه برازم بسون چون در حق بهش کار خوبی نمیشه ایداره چون تا دریسه نه این پدر سیمی نیه بود چهار تا سرمشی ها برای ما چهار تا شو برداشت بود دوباره گاری که بردشو بیسی گروه خانم دوباره بردشو از اون دوباره بردشو اینه که از اون برداشت بود خانم هدف چیده بردشونه دنی خواهد و چه در میخواهید پیلی زمین شاید یه چه چی نوشتی بدهیم شه تا پیل بوی بینیش اصلا این پدری بسی بود یه خورده نام بگم چطور به خاطر همون پدر بزرگ گناه دارم الان خوش تینایی اگر ترسی باید صحبت کنیم چی کنیم بیم به خبر نتایده خواستگاری سیده لا زن فراغونه یعنی گیر داره سکنی رو بخوام من الا بلا همین نمیخوام بینی که رو خود تو بشی تا میایی برام نه بشی خواهم برم نه بشی میایی یا خیلی کیارا یا بازایشان خواسته واسه اینگلیسی کیارا غزل بیا غزل بابا خلاص
دستم در نکنه چون زیر هم خیلی خود بود چون پدر بزرگ خیلی نامرده فیلم بدبخت امشو یعنی کاری بهش چیه مام دعواچه با پدر بزرگ دعواچه اصلا تمام زندگی نبرد فناهم همش فقط خواستم گروه خب گروه بگه با چی ازازان میکنه خب سکنی برای یکی داره بسون حالا ما مشکلی چی چه بخیر. زن برامونه هریا انا خوش که بخیر من دست چنده بخیر اصلا بخیر باش چرا دست ها کاغذ نبیا باش عزیزم خب میشی بزونی بکده و زخمی ها استشش شیرین که سیف داری که میکنی خانزن بیا تختانی بسا بشکن بخیر بخیر بشی غزله بشی بیا بشی غزل بشی من وسیله دینه غزل نه خب بشو نه خیلی بیا اینه باشه چیزه خیلی غزل بیا بخوابی من اصلا میخواستم چه برام دو فقط به خاطر پدربزرگ شهرداشش بیاورده توی زیرو گفتم به خاطر پدربزرگ یا هم کارش انجام میدم الان هر چشی گم به تعمیر تنه زندگی کنی و پدربزرگی کن اصلا اگه نگیم تا آسیا و خونه ممیت کنم بیایم الان همون آسیا دارمی پیش آسیاشو بکنی بیایم همینه باید بگردیم دنبال یه خانمی حداقل سی پدرت پیدا کنیم لگه برو خانم مثلا رازیش نیوگویه یا مثلا خودی ترسی هرچی بود بالاخره مادر شوهرته باید صحبت روی چند دقیقی یا با نعمت صحبت کن شاید به ربیایه مثلا به تلنگو رو خانم راضی کنیم هم خود مثلا آسایش پیدا کنیم هم به کمتری یا ناکو کمتر ازیتی کنیم البته مثلا یه کاری کنی چون فقط ما هر چی بینم این آقا فقط یه گروه خانم پیدا خواهد حامی هفت اصلا هر چشم جایده بگو تا برم خواستگاری خمیان دورتی آیه ایرم خواستگاری بگه ما اصلا چی ادوام تخمونیم الان پدر ما این گروه خانم بخواستی خدمتکارش خرج ازش دردی کنی تری چی بیای کار زندگی نکنی حالا یعنی خاصی خدمتکارش رو چند دفعه مشکل گمروی خونه زاستیش دیگه مرداش بازش بیته پدرش با خود دیدی که پدر بزرگه ها فهمونه بی تر بیشتر به خاطر این ایدیو پدرم بنا داره خوشبینایی هیچ کم با این شرایط نیم با این آقا زندگی کنه نه اصلا اما کاری اما چه مرا تو حلقه ازدواج رو فروختم چی پیل درش دامش پیل سرپشتش خون برداشت و پیل درش ها پیل درش دامش پیل زمینش ها یه سچی نوشتی بده میشه کامله سچی پیل ما الان به خاطر این زمینه دم بس دور میخونم با پدرت خود در جریانش هستی الان ما حالا فعلا هیچکمون بر نچیدیم هیچکمون اصلا این نچیدیم ای آقا خوش اصلا معلوم نیست از خود چی کنیم حالا فروشه این فروشه بریم یاد پدر بزرگم 30 سال پیش این زمینه خریدیم کلا باش هم تیم دار میشه چی این یکی من صاحب زمین رو روی خودروی برداشت بوده یکی زمین ما که در حالی که این پدر بزرگه اصلا کلا اینو به خاطر همین فقط داره اذیتی کنه که نعمت مادرش حاضر نیست که مثلا با ازدواج کنه تو دختر مستوی رو کلفتی تا دختر کنه دختر مستوی رو مثلا من بیده تا بچه سوانه تره مثلا ضبط کنه بزرگ کنه مول بینی ولی یکی تره مثلا یه پیرمیردی چی با هم زندگی کنی یا با ما زندگی کنه حالا بگم چه وقتی خوش نیایی بچه دست بده اما بریم رو به بیشتر نبوده چسبی دست داره هوایی دوره داشته ناداره صداش نیست مالش منسیه باشه دست داره خبره آمون ببرم مامه بیا بونه باشه بودم کنی که من اصرارم چه دوباره حتما
دارم. پایین الان به هوا این که زمستونه با اون در فیزنه اینه درست نیکنی؟ Yine hani ustadım ineşer ve peşirdi. Yani bir sonra isalda işte bir kileşer. Sen diyor bu in. هوا هم به سرمای بارون رفتی بره. Ben abi nişastayım. Kudafız. Kudafız. ماشی پدرت نیست اما بری؟ Ha be tabii ama ne çi? Ne ona? Ha خشي. Yatıyatı yani. Be tabii ana ya ben sitiyor. دست اصلا به نیادم دست چه دامشی دست چه خواهدونه چه میره و بیره دستی میگه بری ما گفت یکی خدالا نکشی؟ برای بزرگ سنو بیتام پس چی نکنی؟ من پیرمرد بری، من خیلی بری. یک پیرامید رو بدی کنی یک پیرامید رو بدی کنی یک پیرامید من نه چش کنی؟ خدمت بچه. یک پیرامید او رو من بدی کنی سیتی اما من سیتی من سیتی تره که با ما بالا کلا نمیشه سیتی یا چرا واسه من تو دیگه استکاملش کاسه خوشگسته باز بدبخت بیچاره او دانش. از راه منی برای دیگه دست نمیارو از آدم منی تو هنی ایست دست منه ها، من پای که چه سازانه خب زندگی خود من نیستم زن کنم. نیته چی تخلو برای خوی ازنی تایو بسون. خوی تایو نگاه خوی تایو خدا لعنت خبر پدر بزرگ زد نه بزرگت خب همه چی شده بردی. من همه نبود چی شده الان سلام. چه بیرون الان پیدی زمینه باید چکه خانمی سیدی زندگی شدی سیدی. بعد چی خیلی؟ روی خونه بالا داره تا پدر بزرگ نه یاره هنوز چه سی خدا لعنت نه نلش بیا دوش تا خدا آدم نختاری چته؟ دوش تا آدم چه بیرون حداقل دیگه سیدی تا به سه بسوزه. سه بسوزه. دیگه ما زمینه. ها پدر بزرگ دی تا تیترینی بس دادن میچی اصلا تو رفته گیری تا اصلا دردت سنه. دردم چنه مشکلیت سنه. خب بگه تمام مشکل ما میتونیم حل کنیم میتونیم حل کنیم یا بایی دوا کنی یا با دوا کنی چه ده الان تازه زن دستش کنی مال این زمین منیه بی زمین خدمت چش ندیدم چی نوشته دامته یه مایده او یه مایده او یه مایده. کار تا یه ما های برای کار کرسی پدر بزرگ خب رسی چه کار کنه وقتی خوش نیست داره زندگی خشد زم کنه من نرم حالا اسکامل ایش کنم ده حالا یه چیز شکسته بود او کاری که نسی همی پیل زن ولی سی باباش نیست کار کنه پیل زن چی؟ من یاستی کار نکنم برای زنی بسون من با کنترت تو من میتونم نه کارم تو با کارت میکنم ها دختر بودی باید کار کنی برای زنی بس یعنی زن به جز گرخته نیست نه؟ نه زنی همینه بودم فقط سریعت فقط تو یه کاری یکی دیدی خداله نچشی خاصی چه خجالت بچشو چه تینه تو برای تو با بخاطر خجالت گناه دارم نه خوش مادر چهروسی داره به خاطر چهروسی برسی پیرمرد کار کن پیرمرد من خوش پیرمرد تازه خوش من رنجه که برم نه ایشین و این اذیت چه زمانه پیرمرد خوش من میگه برم میجا خونه الان پیرمرد خوش من رد چون ما میرو من اون بالا بیرو یه روز با پیرمرد میرو تو به خاطر پیرمرد یا زمان اسیش گفتم دست پات چه نبی همه تینش کند و نه خیشم میتونم نبی نبی یا پام را رشیدین اتفاقی بی اتفاقی که پیش اومد تو به خاطر یعنی نیست چه اصوم رأسه پدر بزرگ چه صدا که من مهندس نیایرو اصلا شب تا ویدیو آدم خوش فهمه تو ماشین میخوابم اصلا ویدیو خوش حسه برام من گفتم چه اصلا نگفتی پس پیرمرد چونه پیرمرد که از اصلا پدرت خوش گفته ده اصلا اون عالم خیلی خراب بود با خیلی خراب بود تو خوب چه در دیگه تیو خیلی اصلا شور شده آوردی تو اگه اذیتی کنی زنده نیده یا باید ببره کار کنی یا هم چه جوری میاره خانم هم بره چه کنم پیل زمینه و میسه ده کار چه کنم اصلا تو خود دولت زانه اولی چی بخبیه اونو آره دولت هم زانه اولی خانم خانم همینجا بخواد پوچه بده خرم الان بده خرم بالا خرم پایین خرم یا خونه خرم یا خونه یه زمینی بیا یه زمین اونو برای تو خب پیدا بود دارم خب پیل یه مایده چه چیو بویه سب یا ماده چه پیدی مویه ما گولم فریبم دا پیلیو 3 میلیارد زمین 300 دخترت بیا اصلا با میتونه بدش دختر برای پدرش بخواه داری به کار نکرسی نه ساعت بدم نیست دفعه پدر نیست الان ازش که مزامش نه بود گناه داره تو چه کاری که بره بره ببینید که بره تا بره پدرش زشته الان دختر تو این زشته اش مزام
چه دوره برای همون ضبط کنیم برای بزرگ ضبط کنیم وانی تا بچه خون زفت کنم دارم من خوی یاردی رو ما الان پدرت من بیا برای پدرت گبرن مهندس نه اذیتش کنه نگاه کن بفهمم چه خود پیرامید چه استعداد تو نه چه تا این اخلاق داری همین اصلا طوری چی؟ بخی گفت فیلم هسته اصلا برام پدر بزرگ بگم بهم گفت تو چی؟ بابا نمیذار برم تو خونه خوش به دست ناراحت مشکل خطه مشکل چیه؟ چه میگی صدا یا تو یا اخلاقم خیلی خوب اصلا ما هیچی خیلی خوبه دیوونه و بری تصویر چیه؟ اخلاق میشه از من ناره شاده اذیت میکنی نه چیو یا بعد پدر بزرگ نیا یا جارو یاد به جاش خب بیا جارو کنم زاش چیزی برای زینه بس خودکارم نداری ما پدر بزرگ شیگم بگم برای زنی بس چیکار همون هم کارش کنه که دور خانم میگه چی میکنه خدا نیست گل خانم آوردم من بداشات و من اینا رفتنش بیرون که برو برش بیرون ارسی پدری بی برای زایده خونه جای ارسی پدری نخونی من ارسی پدری نمیخواستم من گفتم یه هفته اینجا باشه یه خونه هم چرایه کردم اصلا کارته هر جا اتراق شدی همون ندی مال خونه صابرین خونه پدرتینو همون رو پدرت منتظر ما الان میمیره به خاطر تو میمیره میمیره سیری دیانه به صابرین همون رو با پدرت ممکنه حل کنیم این خانم هم تو چکله سه ماده وقت میشه یه ماده هستی که یه خانم میگه به خاطر زمین ده یه نیوم زامی بعد خود هم پدر من چه استعداد پدرت نه چی استعداد اخلاقش رفتار خطه یا صابرین الان سکو الان درست مثل انسان با آرام رفتار میکنه نگاه مادر ندادی شد آنم را خونه خدا تا با هم بریم بیا بریم بیا تا با هم بریم نه برای اصلا گفتم تو اصلا خانم تا مجبورم اصلا گفتم نگفتی؟ نه اصلا به هیچی نگفتم باید نیا خب باید صحبت من نتونی برام برو با خود باید صحبت باید صحبت تا اصلا آرندشون نیستی انسان نیستی بیا تا با هم بریم بیا تا با هم بریم سب کن یه زنگ وقت اگر یه بار به اومدی رو مستنج بزنم شیشه ماشی تا خود اصلا خیلی داری نوگیره هر روز میکار الان خانم دوباره رو دوای تو برام باش صحبت کن بگی چمی بهتره و بو پدرش چه رفتاری اخلاقی داری خدا یا خانم مواظب بود چیزی پدر بزرگ نگویی خیلی اصلا تحقیق شدی حتما بره دست دانه یه چه بیده تا ببریم تو تا در خود کنیم از روی یه چیکی دیگه کاری بلرسمون بریم بیان بسالا روان نکنی خیلی تحقیق شد بیان بلرسمون بریم دیگه تو وقتی در زور باست بچه تایسی رو بریم خوش وقتی چی بینید چطور این رفتار این اخلاق داری این کار با میکنی خوشن بالاخره استبانی رو بید نارات رو بید این سری ما بود چه باز شما بس این اساسی به ندیشتی خواهم چه زدیگه بوده بسا بگره آش بکن چه می؟ مهمونا دارم میرن بیشتر میشون بعضی از این مهمونا
حالا خوب شد چی؟ اصلا همیزا میدی چی وضعیتی اخلاق داره اصلا آقای من دیروز شما پیش پدر بزرگ اصلا با چیزی گفتم راضی به این مهندس اصلا از بدیاش گفتم چی یا علی خواب بندازه گردن مو خود دیشی نخواسته بس تبرع انا تحصیل رو نخواسته رو پدر بزرگ خوش انسانه دی چه بده اذیتی چه خوشم ناراحت بی بالاخره من دخترشون ناراحت بی سی من از خونهش بس شده هر کار خوبی چی دست شم در نکنه بهتری که هارو یایو آن بشو نیست بذاریم که خواستش نکنم انار چه خرد میزنی پوزش بیو پوزش چه سی پزشکی بیو ابرا بدن رو این ساعتی رو بوی یواز آنده چشی بیو همین میده فضاش بیو این میده خود خوبیه نه اون میده خود بهتر دیگه الان این چیزایی سیاه و بیلی خشکی رو بردی آه چه بیلی سیاه و بیلی افتاد زیر صورت صوت وادی تو خودت هم گاهی جو پودیه سیستان جو پود ها اونجا گام بیو خب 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 مریض دیگه دست شسیب تبک کنی باشه میشه طبعا كل رجال انت مریض دیگه قضا چی خرید لازم كده مریض Sanki problemi geçiyor çay. İlaç abi. خلينا نبيع هاتي كل شيء اليوم نمسك على نخون هاي كيف تيجون كل وش داریو زیاد تونگ چیده بتانی فراکترون بتانی سیستک باش بده سلمو سیسو بیش ستاسون رفته بود پدر بزرگ زیاد کنم گناه داره خیلی آسانی بله و بیره خیلی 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 خونم نبجری؟
دست در خداحافظ کار نمیری؟ خداحافظ باید دو نفت خداحافظ میکنم آقا خب قضایت حالا کار نمیرین؟ خداحافظ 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 خداحافظ